بریم یه مقایسه داشته باشیم از جی تی ای وی آی و جی تی ای وی. اول از همه شخصیت شروع میکنیم که دو تا شخصیت خیلی جذاب و سکسی داریم تو جی تی ای وی آی و شخصیت‌های فرعی دیگه ای داریم که همشون هم ماشاءالله خلافکارن دیگه، تو قاچاق و نمیدونم مواد و اینا. که دو تا شخصیت اصلی ما جیسون دوال و لوسیا هستن که واقعا خیلی خوبن، خیلی روشون خوب کار شده و اینکه برای اولین بار میبینیم شخصیت زن رو ما داریم توی جی تی ای که با شخصیت زن پلی میدیم و این خیلی نکته جذابیه. از اون جی تی ای وی با 3 تا شخصیت اصلی، مایکل ترور فرانکلین که واقعا ما خیلی باشون کیف کردیم و علاوه بر جی تی ای 6 3 تا شخصیت اصلی داره و شخصیت خانوم نداره. البته بماند که جی تی ای وی تو لودینگ اسکرین یه عکس خانه بود که اون محفوظ بود، یعنی اصلا ندیدیمش. از اون ور سراغ مپ میریم که مپ جی تی ای 6 واقعا خیلی خفنه، خیلی عالیه و واقعا قرار سورپرایز بشیم تا 1 سال دیگه.